جدی؟ شطرنجی میکنن. آواناره هشتا تاره میرسیم اگری تازه هنره تازه یه مشامو بده چی دوست داری؟ چه آب میقهی؟ جانم آقای خودش میگیره چی داشتی؟ اما تو چی شیرین؟ من از شیرینی دو تا انار بدی آب معدنی هم داری؟ آب معدنی انار معدنی، طالبی معدنی دو تا انار پیش بزنیم اناره میگه بیا من رو بخور بانک تازه انار دستو بیا نقا یه پانچه هر زحمتی که این چند سال کشیده بودیم به خاطر قطعی اینترنت رفت رو هوا. خب 3 ماه 4 ماه قطع بود دیگه. ویدیو میگیری برای یوتیوب؟ آره همون کانال پرید خوب داره؟ تموم شد دیگه. من شد
خانم اینم بگی بعدش بیا برو به سلامت. اگر این ور اومدید نخواستی هم بیا جلو خانم بیا این ور. خوشحال خودی دید بر شما همه رو خوشحالی آتا پش میدید از ما مادر پش برو به سلامت مرسی من آیلیه اینا همه فهمید پنیر و قارچه دیگه پنیر و قارچه فکر کنم دنیا بپرسم شلوغ نکن فقط ورزش میکنه که بینشو ادا کرده مال عبدالله فردا نهار میدم خوبه آقا مرتضی جون علی آقا سلام ببخشید آقا مرتضی دستم در میره یه دیگه هم بدی ممنون میشم متشکرم
نفری که مونده.